و این پایین فکر کنم. یو واتساپ گایز، چون شما؟ من بخشی هستم و خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. امروز میخوایم دوباره ماینکرافت بازی کنیم، چون نمیشه استریم فعلا گذاشت، چون اینترنت ها یکم ضعیفن. و اینکه امروز میخواستیم لباسمونو درست کنیم و همینطور یک تریدینگ هول بسازیم واسه چیه ولیجر ها که بتونیم اونجا ترید کنیم و لباس های خوشگل و کتاب های خوشگلی بگیریم. خب معطل نمی کنیم، قبل از اینکه بریم ویدیو رو ببینیم حتما ویدیو رو لایک کنید و چینل رو اگه ندارید سابسکرایب کنید، به حمایت های شما که نیاز داریم. خب بریم سراغ ویدیو. خب دوستان، همینطور که میبینید ما قبلا اینجا ویدیو رو تموم کرده بودیم و الان فکر کنم یه زامبی از پله اومده بالا. خب این زامبی کثافت، اینجا رو باید یک کارش بکنم وگرنه زامبی همیشه میان. فکر کنم بیرونه. آره. خب من اینجا نورم زدم ولی پایین چون نور نیست به خاطر همین میان دیگه و اینجا سایه میشه، اینجا میمونه و این پایین فکر کنم. صحافت کریپر هم اینجاست. او مای گاد. اینو بکشیم اول، کریپره رو بعدا نگاه میکنیم خونه همونو خراب نکنه. خوبه. فرار فرار فرار. اگه بشه یه خونه واسه چی درست کنم، این چیه گاوا، ولی خب امروز میخواستم چی رو بسازیم، تریدینگ هالو و اینکه جاشو کجا بذارم فعلا نمیدونم، ولی فکر کنم اینجا خوب باشه دیگه. اینجا میسازمش یا اون طرف نمیدونم، فعلا ببینم کجا خوبه همونجا میسازیمش. و این که مقدار این پولم که ساخته بودمش خوشگله خدایش، حتما به خاطر این پول یه لایک بکنید دیگه. خیلی زحمت کشیدم واسه ساختنش. خب امروز کارمون زیاده به خاطر این که تا اون ولیجره رو بیارم اینجا، بعد چه کار کنم، چوب جمع کنم و خیلی چیزای دیگه نیاز دارم و انشالله همه رو جور کنم و برگردم و بهتون نشون میدم که چطوری درست میکنم در استریم. خب شما میدیدید، شما هم خسته میشید، میگفتید که چرا مثلا ویدیو طولانیه یا که اینجوریه. من میخوام پازش کنم و این وسایل رو جمع کنم، بعدش انشالله دیگه شما میبینید من چطوری اینو درستش میکنم. خب تا یه چند ساعتی بعد دوباره میبینمتون. خب فعلا. 3 weeks later. خب دوستان، بعد از گذشت چند وقت تقریبا فکر کنم 2 ساعت خورده میشه من مشغولم و اینکه چند تا مثلا کجا این چوبه رو چیدم و اینو تو اون جنگله چیدم، بعد این سنگر رو پایین جا داریم، رفتم پایین اونجا برداشتمشون و 3 تا از ویلیجرها که بیکار بودن اونا رو من آوردم اینجا، فعلا اینجا بمونن و یه چند غذا بهشون بدم، ولی چون چی ندارن، تخت ندارن، فکر نکنم اینجا الان بچه بیارن، ولی پروسه بچهش زیاده. ولی من میخوام اول تریدینگ هالو بسازم تا شما ببینید و بعدا انشالله اونو آدماشو بعدا میذاریم داخلش. خب من الان اینا رو صاف کنم، اینا هم از این. خب تریدینگ هولی که من میخوام بسازم قبلا هم فکر کنم ساختمش، خیلی خوشم میاد ازش به خاطر اینکه تمام چیزها رو دیگه داره. فکر کنم فراموششم کردم. یکی اینجا میذاریم، 3 تا رو ول میکنیم، بعد 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. خب فکر کنم اینم بزرگه واسه خودش، زیاد جمع میکنم. یکی مثلا ول کنه، یکی ویلیجر، یکی ول کنه، یکی ویلیجر، اینجوری میره تا آخرش. خب فعلا میخوام دکوراسیونش کنم، ولی
ببینم. خب من میخوام دیوارش از این باشه، دیوارش از داخل میاد. چرا اینجوری گذاشتش؟ 1 2 3 مثلا این دیوارش الان خوشگلش میکنم، شما میبینید دیگه. انشالله عجله نکنید، زود انشالله خوشگلش میکنید. خب اینم فکر کنم زیادی زمان میبره، ولی بازم ببینید دیگه چطوری ساخته میشه تا شما هم از اینه بسازید. 1 2 3 فکر کنم خوبه. یکی واسه انمیه، یکی واسه ویلیجره، یکی واسه کارش، یکی جای من. 1 2 3 فیل کنی، بعد کار، ویلیجر، زامبی. خب تا اینجا فکر کنم خوب باشه. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فکر کنه درست باشه دیگه. من فراموش کردم چطوری درستش کردم، ولی بازم میسازیمش با هم دیگه. خب من تا اینو درستش کنم شما حتما ویدیو رو لایک کنید، چینلمو که سابسکرایب کنید واسه حمایت دیگه. و این که من اشتباه اومدم، اینو باید اینجا میذاشتم. خب الان بارونم بارید. من شده رو خاموش کردم چون یکم هنگ داشت، ولی درستش میکنه. الان دوباره میسازی چیش میکنه، فعالش میکنه. 1 2 3 4 3 فکر کنم وسطش همین باشه. و این که الان بارون میاد، زامبی هم فکر کنم اسپان میشه. اینا رو بردارم برم ببینم میشه خوابید یا که نه. فعلا نمیشه. خب اینا رو من درستش کنم ببینم. 1 2 3 4 تا باید بیام تا اینجا به اینا برسه. بزن. Few inches later. خب اینم از این قسمتاش یکم بالاتر میره به خاطر نماش. سقفشو که درست کنم خوشگل میشه. و این چوبایی که سفید که اینجا میبینید اینا رو اینجوری دیگه خوشگل ترش میکنیم تا نماشون بهتر بشه. خب من اینا رو انجام بدم، بعد سقفشو هم درست کنم، شما ببینید چطوری درست میشه. البته که اگه خواستید اینو بسازید دیگه. تمام مراحلی که سخت میشه رو بهتون نشون میدم، ولی این جایی که مثلا زیاد زمان میبره اینا رو قطع میکنم تا لنت ویدیو زیاد نشه. بریم که سقف هم درستش کنم. خب سقفشو میخوام اینجا با این اسلبا برم. اسلبا رو اینجوری میذاریم، مثلا اینو اینجا، بعد اینجا فکر کنم باید از این چوبا بذارم. آره از زمینه بذارم و یک جلوش. خب من پروسه دارم بهتون میگم، شما ببینید که چطوری درست میشه و انشالله خودتون هم درستش کنید. خب اینجا یکم بالاست، اینو اینجوری میکنیم، مثلا یکی دیگه میاریمش بالاتر، بعد و این راپله اینا رو مشکل ترش میکنیم. اینو من درستش میکنم، از نمای پایینی بهتون نشونش میدم تا ببینید که چطوری در میاد. خب اینم از نماش که سقفو میبینید، نماش اینجوریه. بعد کاملش میکنیم، بعد کم مسائل اضافهش میکنید، شما میبینید دیگه. خب بریم من این سقفو کامل کنم که خیلی زمان میبره، اینو باید تا اونجا وصل کنم دیگه. خب دوستان امروزم تموم شد، ولی این سقفو من درستش کردم و اینجا رو هم درستش کردم، مثلا اینجوریه و میریم داخل.
البته میشه اینو درستترش کرد، ولی من اینجوری درستش کردم ببینم چی میشه، بعد انشالله نمش رو خوشگلترش میکنیم. و این بالا هم میخوام شیشه بذارم، اینجا جایی میشه که اینا کار میکنن و فعلا که اینجوریه، ولی من الان درستش میکنم ولی بازم زمان میبره. خب اینم از این، ولی اینو خوشگل نیست، من دوستش ندارم، باید اینا رو عوض کنم. انشالله عوضش میکنیم. من شیشه فکر کنم داشتم، اگه اینجا باشه، اگه نه که سند چیه زیاده درستش میکنه. شیشه که خب داریم مرض. خب من اینا رو درستش کنم، همه رو کامل که کردم انشالله میبینید که چطوری در میاد. خب بریم بازم دیگه، شما منتظر باشید و من درستش کنم. اینا رو فعلا موقتی میذارم و میخوام از اینا دیگه درستش کنم بیرون رو، که میخوام یکم نشونتون بدم. فعلا شیشه رو ول کن، بیرون رو اینجوری میکنیم. خب وسایل رو ندارم، یه لحظه. خب اینور همه رو یه جورش میکنم، فقط ببینید اینو اینجا، اینو اینجا، یه ترپتور اینجا، اینو اینجاش میکنم که تموم شده. یکم دیگه میسازم و اینو اینجوری میذارمش. بعد این پایین رو میخوام از اینا بذارم. خب اگه یکم بالاتر بود که خوشگلتر در می اومد، ولی من زیاد کوچیکش کردم، نمیخوام زیاد بلند بشه، ولی اگه بالاتر بشه نما اینجاش خوشگلتر میشه. بعد اینجا مثلا لانتن میذارم، اینجا لانتن میذاریم. بعد اینجا رو هم ببینیم چه کارش میشه کرد، که فعلا هیچ کارش نمیکنم. من همه اینا رو درستش کنم، بعد این در رو ببینم چه کارش میشه کرد. این شیشه رو بذارم، همه رو بذارم بهتون نشونش میدم. خب برو بریم. خب دوستان، از بس اینجا مشغول بودم خسته شدم، ولی بعدم یه مهمون اومده پیشمون که اینجا اونگونگ میکنه. ببینید چیه داره، ولی اینا خیلی به درد من میخوره، ولی اینجا من ازش نمیگیرم. میخوام برم ندر، از اونجا دیگه خودم بردارم. و این در رو هم عوض کردم، اینجوریش کردم، به نظر من خوشگلتره. و اینم نمایی که بهتون گفته بودمش. و بریم داخل رو ببینیم. داخلش اینجوری درستش نکردم، ولی الان میخوام بهتون یه چیزی بگم. اونم این که اینجا رو من میخوام، اونایی که میدونن که میدونن، اونایی که نمیدونن میخوام بگم. اینجا رو که اینجوری میکنم، مثلا من اینجا چیه کارشون رو میذارم. فعلا که کاری چیز اینجا نیست، ولی فرض کنید مثلا این اگه کارش باشه، همون لایبرری مرگر چیش باشه، بعد این هم بکنم و اینم بکنم. اینجا یه دونه چی بذارم الان بهتون میگم، نشونش میدم بهتون. خب اینو بردارم برم داخل فعلا. خب یه لحظه صبر کنید، الان بهتون نشون. اینجا نذارش کثافت، اینو بگیر اینجا بیا. خب مثلا اینو الان من دارم، این کارشه. اینو اینجا میذاریم. بعد یه چیز به اسم اسپنسر چی مرگه اینو درست میکنی. این از این سفر درست میشه، من اینا رو داشتم یه کمی و از اینا درست میشه. بعد اینم میذارم اینجا و فکر کنم باید اینم بکنم و از اینجا مثلا ردستون رو بذارم. و من فراموشش کردم، ولی بازم بهتون نشونش میدم ببینم اینجوری کار میکنه. یعنی یه دکمه درست کنم مثلا از این دکمه یکی درست. آره این میاد بالا. این که میبینید مثلا این میاد بالا، ولی به جای دکمه نمیذاریم، میذاریم لیور چی اسم؟ فکر کنم باید از اینا داشته باشه. خب آره اینه. اینا میسازیم به خاطر این که مثلا این اینجا، ولی خیلی کوتاش کردم من.
و فکر کنم یه ذره بعد میرفتم برتر، ولی این بر اومدم. ولی اینو بهتون نشون میدم، اینو خودم درستش میکنم. الان این مثلا است، اینو که بزنم الان بالا است، این داره میاد بالا و اینجا من باش ترید میکنم. و وقتی قیمتش مثلا بالا باشه اینو میزنم میره پایین. اینجا پایین رفت، اینجا میخوام یک زامبی بیارم. زامبی که آوردم، این زامبی اینو میخوره و میرم نداری روی چیزی هست اونو بر میدارم بهش میدم، بعد درست میشه، خوب میشه. و این پروسه رو هم شما حتما میبینید، ولی فعلا که اینجوریه. من اینو کاملش میکنم، درستش میکنم و اون ویلیجرها رو هم حتما زیادش میکنم میارم اینجا و انشالله ویدیو دیگه اینو میبینید. خب الان بخاطر که نمیخوام ویدیو زیاد طولانی بشه، لنت ویدیو زیاد خراب بشه، میخوام اینجا ویدیو رو تمومش کنم، ولی الان که شب شده تمومش نمی کنم. زامبی هم اومده. اینم از لوکش، ولی هنوز خیلی مونده. مثلا من از اینا باید بذارم داخلش و زمان زیاد میبره، بخاطر نمیخوام زیاد ویدیو طولانی. الان میخوام چی هم درستش کنیم دیگه. زامبی ما رو ول نمیکنه تا نکشمش. بیا بیمیر. خب من یه چند تا وسایل داشتم، فکر کنم اون بالا گذاشتم، یکی اینجا، این بعضی از کتاب هم اینجاست و یه چند تا وسایل اینجا هست، اینا رو بر میدارم. مرز که کسافت آرمور دارم، من آرمور الماسی دارم. بمیر گم شو، کشت منو. خب اینو میبرم بالا. ببینیم obsidian رو فراموش کردم. یه لحظه از obsidian از الماسمون. خب این وسایل رو هم باید همه رو ببرم بالا، اینجا نمیذارمشون. و این خونه یکم داره اذیتم میکنه، زیاد برم بالا و بیام پایین. فکر کنم باید به فکر یه خونه دیگه هم باشیم، ولی فعلا این گاوا رو من کشتم و متاسفانه دیگه باید میکشتمش. یه چیز دیگه هم فراموش کردم، برم اونم بیارم زود. خب این لپس لازولیا رو بردارم و اینجا و برم اونجا یه انچنتی بزنیم ببینیم. بیام اینجا بالا، میخوام انچنت جایی که میخوام انچنت کنم و اینجا درستش کنم و به چیزایی که مثلا نیاز دارم یه دونه کرافتینگ تیبل فکر کنم اینجا درستش کنم دیگه. بیاد نرم پایین بیندازم. این کرافتینگ تیبل فعلا اینجا میذارمش، بعد با اینا برگ درست میکنیم و با کتاب درست میشه. کتاب شد 30. خب الان من این چوبه رو چطوری بذارم که اون درست بشه؟ ببینم یه لحظه صبر کنید. ایناش از اینا درست کنم اینجا بذارم فعلا. یک لحظه اینو درست کردم. خب من از اینجا شروع میکنم. دوتا اینجا، دوتا نما شکم ناجور شده. خب بذارمش اگه الان بشکنمش کتاب میشن دوباره، ولی بمونه ببینم چطوریه. خب بعد یکی چی رو درستش کنم، وسیلش اینه و اینا درست می. 2 تا الماس، یک کتاب، 4 تا obsidian. اینو هم درست کنم وسطش بذارم ببینم چقدر میده. 20 لول اینجا فعلا باید از این کتاب بذارم روی این. خب این خاطر این نمیشه، اینو بکنیم اینجا بذاریم. خب الان چقدر شده؟ 28. چرا 28 شد؟ یکی اینجا بذارم یکی اینجا. الا ببینم. آره درست شد، 30 شد. بعد لولش 30 باشه، چون میخوام انچنت کنم. یه چند تا انچنت دیگه هم بهم میده، چون لباسام انچنت شده هستند و این نیست. اینو درستش کنیم ببینید چی شارپنسش تا 5 میره، ولی 3 داده. بزنمش ببینم چی لول چی دیگه چی میره. هیچی نداد.
خب اینا رو هم میشه با یه وسیله دیگه که درستش میکنم انشالله اونو دیگه ویدیو بعدی میذارم اونو درستش کنم و بعد انشالله به تو نشونش میدم. خب این ویدیو را هم اینجا تمومش میکنم. من اینو تا ادیتش کنم یه 10 دقیقه 5 دقیقه شما میبینید، ولی واسه ویدیو 200 300 طول میکشه تا درستش کنم. به خاطر همین نمیخوام زیاد وقت بره، ویدیو رو کوتاه میبینید، هم حجم شما نمیره، همین که منم بتونم راحتتر ویدیو درست کنم. و انشالله دفعه بعدی اون چی شما میبینید اون هولو میبینید درستش میکنم و نما بهش میدم، خوشگلش میکنم بهتون نشون میدم. و این که تا یه ویدیو دیگه شما خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون. لایک دیگه فراموش نشه. خداحافظ شما.